17 دکامبر سال 2022 تخمینا ساعت 21:30 راننده автомашین تمغه وز 2100 بابوکالونوف نجم‌الدین خیرالدینویچ سال تولدش 1983 ساکن شهر ایسور هنگام حرکت در دهه گچک شهر مذکور از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به دریای خونکا چپ شده است. در نتیجه خود راننده بابوکالونوف و مسافرش خولوف فیض‌الدین سال تولدش 1982 ساکن شهر مذکور جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیدند. 18 دکامبر سال 2022 تخمینا ساعت 11:20 راننده автомашین تمغه اوپل زفیر سواتوف جمشید سال تولدش 1994 ساکن شهر پنجکن هنگام حرکت در شورای عینی پنجکن واقع در حدود جماعت دیوت سرز از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به автомашین تمغه خفی تحت اداره مرادوف بازاربای سال تولدش 1978 ساکن شهر مذکور برخورده است. در نتیجه راننده автомашین تمغه خفی مرادوف جراحت وزن جسمانی برداشته هنگام دسترس نمودن به بیمارخانه در راه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه و تحقیقات ادامه دارد. هر سال بر اثر صدمه ها در راههای تاجیکستان تا 400 نفر به هلاکت رسیده بیش از 1200 تن دیگر معیوب می شوند.